ریشه در آب حیات است، گر از ما شجری هست. سبز از چشمه خضر است چمانی چمنی من. چون ز هر کوه رسد آوای کشاورزی زردشت، سر زند سبزه سرواده ز یشتی کهنی من. من از آن شوکت دیرینه چه گویم که توی تو، تخت جمشید و بخارا و هرات و ختنی من. چون به ختلان و بدخشان و به سعودت نبینازم، که به هم جمع جمیلند به هر انجمنی من. در خراسان که ز هر بند گشاید گره آسان، می فتد دهر به زانو به پی علم و فنی من. از جم و کاوه فریدون و سیاوخشت و کوروش، می رسد شعله تابان کیان تا زمنی من. هرگه از باربدی نغمه زن آرم سخن چند، می شوند این همه مرغان چمن چنگ زنی من. زهره در بام فلک اختر و مه را دهد انگیز، دیده پاکوبی سرمست و شکن در شکنی من. رودکی پرده آمویه نوازد به بخارا، موج در موج رود تا به سما کف زدنی من. بوعلی نبض مرا دست گرفت است ابدالدهر، چون بشر راست سلامت صحتی جان و تنی من. قصه رستم و سهراب بخوانیم به تکرار، شاید این بار شناسد پسرش تهمتنی من. تو اگر مردی نبردی به ره شأن و شجاعت، تن دهی خود تو به زورآوری تن به تنی من. به سمای ازل آمیخت چو مولانا با شمس، تا ابد گرد سرم گشت فلک چرخ زنی من. رند حافظ به جو روضه رضوان بفروشید، چون بهشت است که دل خواسته دشت و دمنی من. دی که دل برده و دل داد به تبریز کمالت، دهر عجب کرده ز دل بردن و دل باختنی من. گاه بوده وطنم خطه بیت الحزن تو، شکر ایزد که شدی خرم و بیت الحسنی من. بس که آراسته جمله جهان را به هنر تو، حاجتت نیست دیگر بر سخنی بی سننی من. به ثنای تو ولی شعر و چکامه کنم آغاز، فوج استاره بریزد همه شب از دهنی من. جلوه پرچم تو برگ امیدی پدران است، تنگ آید ز فرح بر تن من پیرهنی من. زنده باشی که سخن گویم اگر از دل تاجیک، بیشمر شکر وطن